رقص سما، آنچه صوفیان آن را نحوه از برقرار کردن رابطه عرفانی با پروردگار می دانند. در کابل فهیمه میرزایی این رقص را به گروهی از جوانان آموزش می دهد. از ایجاد این مرکز آموزش رقص سما حدود یک سال می گذرد و به گفته فهیمه مردم هنوز به خوبی نپذیرفته اند که زنان نیز می توانند این حالت عرفانی را تجربه کنند. تا فعلا مردم یک دیدی ندارن، قبلا ندیدن یک دختر سما کنه یا قبلا هیچ یک معلومات نداشتن که یک دختر به عنوان یک عارف وارد شوه. بخاطر از این یک ذره میتونیم بگیم چالشایی در مقابل ما هست، یک قناعت مردم که اونا تا الان عارف ندیدن. فهیمه میرزایی آموزگار نداشته و خودش این رقص را با مطالعه و تماشای ویدیوها از صفحات اینترنتی آموخته است. اکنون با گروهی از دختران و پسران تلاش دارد این ارزش عرفانی و معنوی برجامانده از قرنها پیش را زنده نگه دارد. بعد از سما ما انقدر یک آرامش داریم که هم خستگی ما رفع میشه و هم میتونیم بگیم که یک اعتماد به خود، به خیشتن خود پیدا میکنیم. دیگران که اینجا در هفته دوبار رقص سما میکنند نیز تجربه مشابه دارند. آنها باور دارند که این رقص در یک عالم عرفانی آنها را به خداوند نزدیک می سازد. عارف وقتی رقص سما را اجرا می کنه احساس آرامش درونی پیدا می کنه. احساس می کنه که به خدا نزدیک تر شده. در کل تمام غم ها و مشکلاتی که در زندگی است می تونی اون را با رقص سما فراموش کنی و تنها چیزی را که احساس می کنه وجود و آرامش خداوند است. رقص سما قرنها پیشینه دارد و حتی در بعض روایت ها پیش از ظهور اسلام نیز به نحوه وجود داشتند. معمولا این تجربه تصوفی با نام مولانا جلال الدین محمد بلخی پیوند می خورد، چون مجالس تصوفی حدود 7 قرن پیش که مولانا در آن حضور داشتند نیز چنین یک فضای عارفانه داشتند. اعضای این گروه که همه دوستداران مولانا جلال الدین محمد بلخی اند، نی و دف می نوازند، شعر میخوانند و میرقصند. فهمیدن همه حرکات این رقص پیچیده دشوار است، مگر اینکه دانش عرفانی داشته باشید. در پایان رقص سما عارفان در نوعی از سکوت یا مراقبه فرو میروند و به باورشان این مرحله از شناخت خیشتن است.